wanna see my tits? Coffee's hot. Just come. سلام. Someone's excited. اسمت چیه؟ ابی. سلام ابی. من یه یادداشت برات دارم. اوکی. No for you. Can't touch the screen. اوکی. بازش کن. دوباره بازش کن. با صدای بلند بخون. اگه به هدیه لیمو بدم، لیموات برای من میشه؟ اوکی. عالی بود پسر. سلام. سلام، اسم من توبیه و 29 سالم. ببخشید خانم، شما پودر لباسشویی هستین؟ آخه همه تو کفتون هستن. واو. اوکی. خیلی ناز بود. تو خیلی نازی. من احترامو دوست دارم. کسایی که احترام بذارن قبول میکنم. سلام، من هری هستم و 25 سالم. ببینم تو ویروسی هستی؟ چون تو باعث میشی سیستم من خراب بشه. به نظر میرسه نمیدونم، باید بگم نه. اون بعد جریزایش. من سایمان هستم و 29 سالم. من هواشناس نیستم، اما میتونی امشب 2 اینچ انتظار داشته باشی. فقط 2 اینچ؟ نه، تو خیلی زشتی. سلام. من اتانا و 27 سالم. ببخشید خانم، شما خلبانید؟ هر وقت میبینمتون بلندش یعنی همه شما باید اونو وسط بکشید دیگه. نه. خدای من. سلام، من جورج هستم و 29 سالم. من قسمت‌های منحنی تو رو خیلی دوست دارم، اما قسمت مورد علاقه من لبخند توه. اون این کارو خوب بلده. عجب فیلمی هستی تو. I've used it before. Don't hurt yourself. Oh my god. خیلی خوب، حالا هوا رو عوض کنی. اسم من مایک و 37 سالمه. میدونم زیاد نمیشناسمت، ولی یه چیز کوچولو برات آوردم. لعنت به. Pay to win. این که خالیه. آره این خالیه. این یه کیف هرمسه، اینطور نیست؟ آره این پاکتشه. این یه کیف هرمسه، اینطور نیست؟ اون برات یه کیف هرمس گرفته. آره اون یه کیفه، ولی از نوع پاکتش. باید بگم نه. من خیلی هزینه کردم. برای کیفت پس بگی. کیفت پس بگی. سلام، من جاش هستم و 29 سالم. من عاشق تماشای غروب هستم، ولی ترجیح میدم به جای پایین رفتن غروب پایین رفتن تو رو تماشا کنم. باشه، باید بگم نه قربان. میتونستی یه ذره احترام بذاری، بعدم بری سراغ این حرفا. نه دیگه، این آخرین بار بود دیگه، نخوره. سلام، من ویک هستم و 26 سالمه. در مقیاس یک تا آمریکا چقدر امشب آزادی؟ من آزاد نیستم. چی؟ شه بیا بابا بیا. سلام، من کسی هم و 29 سالمه و پیکاپ اون یادم رفت. اون خیلی دیوسه، مطمئنا نقششه. به زمان بیشتری نیاز داری؟ یه دقیقه کافیه؟ به این فکر کن که یه منبع زنده از پرایم داشته باشی. آره صداش خوبه. تو نمیتونی با سرعت کافی تولید کنی. من میتونم. باشه قبوله. مایک، دوست داشتم شوخی تو رو متوجه بشم، ولی یه جورایی نشد دیگه. خب میفهم. خدا خیرت بده. برو راست بسر، برو. اما به هر حال نه. من به تو گفتم نه؟ آره. شوخی چی بود؟ من پرسیدم چقدر آزاد هستی. معلوم شد که اصلا آزاد نیستی. یعنی اینطور نبود برخلاف آمریکا. این بی احترامی نبود، ولی نمیدونم، فقط باید بگم نه. God bless you though. اون نمیخواستتت، میفهمی یا نه؟ باشه صبر کن دوباره. جمله تو چی بود؟ 3 اینچ بودم. وای خدای من. 2 اینچ بود بابا. 2 اینچ بود. حالا واقعا چقدر داری پسر؟ فکر کنم اینقدر نداشته باشه. آره خیلی بد بود. من واقعا شبیه یه خانم فروشی نیستم. میدونم که این یه جمله انگلیسیه. سلام، من جوجو هستم و اهل میامه ام.
سلام، من سایمونم و 29 سالمه و اگه بخوام صادقانه بگم من تا الان فکر کردم جوجو اینه. این نیست به نظرتون؟ اون پسر جوجوه؟ من قبل از اینکه اون جوجو باشه جوجو بودم. اوه سلام. من نمیگم. منصفانه بود. من خوششانسم. شاید بعداً. من مایکمو 37 سالمه. ببین با تو رفتار اشتباهی شده نه؟ یا اینجا یا اونجا. من میخوام مشکل تو برطرف کنم. یه جورایی مثل موام. موهات عالی به نظر میرسه. من به تو بله میگم. سلام، من هری هستم و 25 سالمه. چه اتفاقی بین شما و عملیات نجات برای کودکان بی‌وزارت افتاده؟ چون من کاملا شما رو دوست دارم. چه ربطی داره؟ وای، تو چه موادی میزنی لعنتی؟ من تازه وارد شوخ طبیعتون شدم. به تو میگم آره. بزن قدش. سلام توبی. سلام، من توبی هستم و 29 سالمه و نیجریه‌ای هستم. کاش دانشمندا زودتر ثابت کنن که تو باید مال من بشی. قبولت میکنم. واقعا چرت بود. واقعا مزخرف بود. سلام، من جاش هستم و 29 سالم. تق کیه؟ کیو کجا و چی؟ کجا کی؟ کسخل شدی؟ کسی نیست جز خودم و خودت. زر نزن بابا. دوستش داشتم. خوشش اومد؟ ولی بهت نمیگم. خوبه. حقت بود. سلام، من کسی هستم و 29 سالمه. وقتی از پشت فلانت کردم فقط 7 سیاره باقی میمونه. اوه بله بریم. اونو میبرمه. اوه لوگان، این خوراک خودته. It's over. من لوگان هستم و 27 سالمه و جدیداً با WWE قرارداد بستم. اگه به من یه فرصت بدی یه مسابقه هم اینجا با تو برگزار میکنم. جان سینای زمونه. سلام، اسم من مایکروسافته. آیا میتونم در محل شما تصادف کنم؟ من از تصادف کردم متنفرم. باید بگم نه. پسر این جمله رو کجاش میاره؟ فقط زره بود. اسم من اتانه و 27 سالمه. Hey Juju, will you eat my poo-poo? من میگم نه. منطقی بود. چرا باید به این موضوع فکر می‌کردی؟ سلام، من جورج هستم و از خاورمیانه اومدم. پس وقتی بیدمشک تو رو ببینم فریاد میزنم. احساس میکنم جمله واقعا عجیب بود. پیکاپ لایناتون خیلی متفاوت. مثلا سقوط مایکروسافت یا اون یکی بیادبه. من وقتی که بهم بی‌احترامی باشه متنفرم. من به همه میگم بله، اما میدونی خب کمکاری کردم. سلام بچه. سلام، من امیلی هستم. من 23 سالمه و اهل یوتا. من کسی هستم و 29 سالمه و اینو پرت کن. خاک دوست داره. چه غلطی دارید؟ من سرما خوردم، دوای دردم اون زیر درش بیاد. آه نه. Oh no, I don't like it. I wasn't part of that. دوباره خدای من. بچه اگه پارت قبلی رو ندیدید. آخه شما نمیتونید از اون بخواید این کار رو انجام بده. اون باید از شما بخواد. من خوشم اومد ازشون، شیطون بود. پس بهش بله میگم. ایوان این یه فرهنگ سازیه پسر. سلام، من سایمون هستم و 29 سالمه. اجازه بده جایی که میخوای بشینی رو تمیز کنم. میدونی اون قبلا این کارهای شیطونی رو انجام داده. خب تو باید بیشتر از اینا آماده باشی. لزوما مورد علاقه من نبود. متاسفم. نه. سلام، من توبی هستم و 29 سالم. وقتی بهم گفتن قراره با امیلی ویدیو بگیریم، این ویدیویی نبود که در ذهنم بود. علی متصل. این یکی رو خیلی دوست داشتم. سلام، من هری ام و 25 سالمه. میدونی اونجای من و این نوشیدنی هیتاتسیون اصلی چه وجه اشتراکی دارن؟ هر دوشون به تو یه لقمه میدن. هری جرمی بود. باید ردت کنم. گاه تو مغزت پسن.
من فکر میکردم اون یه پسر با ادبه. سلام، من ویک هستم و 26 سالمه. آخرین باری که یکی از من حلقه خواست الان نامزدم شده. تو هم حلقه میخوای؟ میتونم تو رو هم ببرم با خودم. Okay, brother. Actually, that's really sweet. I'm gonna give you a yes. سلام، من جاش هستم و 29 سالمه. ببخشید خانم، شما تختید؟ آخه میخوام روتون بخوابم. نه. Fucking hell. I'm into من it. درگیرشم. آره. سلام، من جورج هستم و 29 سالم. من کنجکاوم که توی خونه جن زده هستی، چون وقتی درون تو باشم جیغ میزنم. ببینید من از اون واقعا خوشم پس نه. متاسفم. من اتان هستم و 27 سالمه. من یه بار خودم رو تو ساحل به هم زدم چون کرم ضد آفتابم فراموش کردم. بیا اینجا پسر، بیا ردی. خیلی خوب بود. من مایکم و 37 سالمه. میدونی بار اول همه چی برای ما خوب پیش نرفت، اما چیزی که در مورد زندگی وجود داره اینه که به ما یه شانس دوباره میده. میتونم یکی دیگه داشته باشم؟ میخوای تستش کنی؟ آره، چرا که نه. That's a super yes. That's the yes of all yes. What the fuck is going on right now? I just want everybody to know he picked the girls. اون دخترها رو انتخاب کرد. این مسخره. اون گل خورد. راستشو بخوام بگم من احساس کردم که میتونست بهتر باشه. جمله یا پیکاپ لاینات. بچه‌ها من پیکاپ لاینا رو در مورد همه چیز دوست دارم. چیزای سرگرم کننده مثل شورش، حال و هوا، چیزای با مزه رو دوست دارم. عملی من گیر کردم. من بیارمت. من فقط فکر می‌کردم که شما بیشتر میتونستی سرگرم کننده باشی. Have you got any yeses, Harry? One or two. There's nothing going great. سلام. Fucking hell, brother. سلام. من میا هستم. دوربین کجاست؟ من میا مالکو هستم. سلام، من توبی هستم، 29 سالم. آخرین باری که به دوستم قول دادم این رو از شما بپرسم. بیا جی. باشه برو. آره. امشب استیک داریم پسر. برابر. سلام، من هری هستم و 25 سالمه. میدونی خیار و اولین حیوان خونگی من همستر چه بچه اشتراکی با هم دارن؟ من هرگز سعی نکردم خیار در بدنم بذارم. چی میزنه اون؟ جنسش از دفعه قبلی بهتر بود. اون بچه عجیبیه. That kid's hot. ببخشید. چطوری میا؟ من لاگان هستم. سلام. یه دقیقه اجازه بده. خوردن اینو تمام کنم تا اونو شروع کنم. واقعا تفکر خوبی بود. So good, man. سلام، من جورج هستم و باید بگم که تو خیلی خوشگلی، چون زیپ من برای تو میاد پایین. من واقعا دوست داشتم، خیلی خوشگلی. من سایمون هستم و 29 سالمه. من فقط یه مایل از شما رو میخورم تا ببینم از کجا اومده. دوباره بگو. من فقط یه مایل از شما رو میخورم تا ببینم از کجا اومده. میتونی بری اون بر. ازش خواست 2 بار بگه. گفت 2 بار بگو. من کسی هستم و 29 سالمه. تو یه تفنگی؟ چون میخوام تو رو تو دهنم بذارم. نه منظورم اون ور بود. خیلی بد بود. خب حالا که داری میری این ور برو. اب نداره، برو سمت راست. من ویک هستم و 26 سالم. من وقتی رفتم خواستگاری روی یکی از زانوام نشستم و اون گفت بله. حالا اگه تو هم 2 زانو بزنی من میگم بله. I'd say yes.
بهترین ایده واسه امشب بود. بس اسم من مایکو 37 سالم و به نوعی معتاد به مواد مخدر. تو مثل یه تیکه کرک به نظر میرسی، چون من میخوام تو رو با پیپ خودم آشنا کنم. چه خبر؟ اسم من مایکو 37 سالم. همه چی رو باید دوبار تکرار کنیم. ببخشید تو واقعا خوشگلی. باشه تو میتونی بری اینور. از کم آوردین اینو؟ قبول نیست. این دومین بار بود که مایک ترک کرد. اسم من جاشو 29 سالمه. اگه ما یه شرکت بودیم ببخشید اگه ما یه شرکت بودیم من نایک بودم تو هم مکدونالد، بقیه‌اش هم نمیدونم، ترجمه اشتباه شد. خیلی باهوش بود. سلام. سلام. اسم من اتانه و من یه کسخلم. کمک کن. بذار کمکت کنم. کمکم کن. بذار بیا. لطفاً. Please. من یه بچه میخوام. I have a child on the way. I have a child on the way. Go to the location. ولم کنید حسودا. حالم بده. No, I have a child. برگردون ور. Fuck. آفرین پسر، تو باید از خیلی خجالت بکشی. مرسی. واقعا نمیدونم چرا منو رد کردی. یادم رفت چی گفتی. اون میخواست تو رو بیرون بخوره. اون تقریبا ساندویچشو تموم کرد. میتونه الان بیاد. تموم کردم، بیام. یادم نیست چی گفتی. کسخله بابا. لابد انقدر خاطر انگیز نبوده که یادم نیست. واقعا هیچی یادم نمیاد. زن خنگم نعمت والا. Thank you. Wow. هیچ چیز مثل این عکس تبلیغ الکل مواد مخدر نیست.